سلام به شما عزیزان در ایران و هر کجای دیگر جهان که در این ساعت به تماشای تفسیر خبر از شبکه تلویزیونی ایران فردا نشستید. جمشید چالنگی هستم از واشنگتن آفتابی با شما عزیزان خواهم بود. با من و شما هستند در این برنامه آقای محمد مصطفی، حقوقدان و وکیل دادگستری و نخستین وکیل پرونده ریحانه جباری و نیز خانم مهوش الاسفندی، بنیانگذار نهاد مادران علیه اعدام، این بار از سوئد با من و شما خواهند بود. پرسش‌ها در مورد پرونده ریحانه جباری، دختر ایرانی اعدام شده، بسیار است. گستردگی واکنش مردم ایران چه در داخل و چه در خارج از ایران در برابر اعدام و تلاش‌های آنها برای جلوگیری از اعدام ریحانه جباری چه انگیزه‌هایی داشت؟ آیا آنگونه که برخی مدعی هستند اعتراضات گسترده برای جلوگیری از اعدام ریحانه جباری باعث اعدام او شد یا زمین ساز اعدام او شد؟ یا آنگونه که بسیاری دیگر میگویند وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی با اعمال نفوذ در این پرونده زمینه را برای پوشش گذاشتن بر یکی از نابکاری های ماموران سابق خود فراهم ساخت با اعدام ریحانه جباری؟ پرسش ها را در میان خواهیم گذاشت با آقای محمد مصطفی همراه با خانم مهوش الاسفندی نیست که با من و شما خواهند بود. تا لحظاتی دیگر. خانم الاسفندی عزیز سلام به شما. من هم سلام دارم خدمت شما و مهمان گرامیتان جناب آقای مصطفی و همه شنوندگان تلویزیون ایران فردا. آقای مصطفی عزیز با سلام به شما. مهمان عزیزتون و همچنین بینندگان عزیز در ایران و سراسر جهان. هر دو مهمان گرامی ما در شمال اروپا هستند، استکهلم و نروژ، اسلو. خانم الاسفندی، شما چند روز اخیر رو در شهرهای مختلف اروپا بودین، کلن بودین، استکهلم و جاهای دیگه و سخنرانی هایی داشتین. میخواستم خواهش کنم گزارش کوتاهی از فعالیت هایی که در این سفر داشتین در ارتباط با جلوگیری از ادامه اعدام در ایران برای ما و بینندگان ما اگر لطف کنید. بله، این سفر ما در پی دعوت حزب کمونیست کارگری به منظور حضور در کنگره نهم صورت گرفت و بعد برنامه هایی که در شهرهای مختلف و کشورهای مختلف اروپایی داشتیم مثل کلن و همین استکهلم و بعد هم نروژ در آینده خیلی نزدیک، یکی دو روز آینده، اینها به دعوت از کمیته بین المللی علیه اعدام بوده و متاسفانه بعد از این همه تلاشی که ما برای نجات جان ریحانه کردیم، بعد از این همه اطلاع رسانی، ما در کل حضور داشتیم که ریحانه عزیز ما رو سربدار کردن و خب دیگه بعد از اون طبعا تمام برنامه ها، تمام اون بیشترین حضوری که ما داشتیم در مجالس و محافلی که و کنفرانس هایی که تشکیل شده بود حول محور
همین نوع اعدام بود و خصوصا اعدام ریحانه جباری. بله، با مطبوعات و رسانه های محلی هم در هر جا بودید تماسی داشتید یا خیر؟ بله، یعنی در واقع در طول روزهای اخیر مرتب رسانه ها، تلویزیون ها و رادیوها در طول روز، حتی میشه گفت بیشتر از 5 الی 6 بار ما مصاحبه داشتیم با رادیوهای متفاوت و تیوی های متفاوت. و جا داره که اینجا از این فرصتی که به من داده شده، چون من هیچ جا بعد از اتفاقی که برای ریحانه جباری افتاد هیچ جا هیچ مطلبی نتونستم بنویسم، همین که فرصت نشد، همین که واقعا برام خیلی سخت بود و بیشترین صحبت ها رو بیشتر صحبت داشتیم تا اینکه بخوام چیزی رو مکتوب کنم در این رابطه. ولی جا داره که از همینجا به مادر ریحانه عزیز، شعله پاکروان و پدرشون و خانواده ایشون و تمامی کسانی که برای سربدار شدن ریحانه عزیز اشک درد و رنج ریختن، به همه اونها بگم که من رو هم شریک درد و غم خودتون بدونید، چون من واقعا با واژه تسلیت مشکل دارم و هیچ وقت تسلیت نخواهم گفت. آقای مصطفی عزیز، ببینید، جمهوری اسلامی، حکومت فقیه، حکومت برآمده از انقلاب که تمام نیروهای انقلابی از چپ و راست در به ثمر رسوندن اون، از حزب توده گرفته تا چریکای فدایی خلق تا جبهه ملی ایران به رهبری آقای سنجابی و بقیه، در به قدرت رسوندن ولی فقیه در ایران نقش اساسی داشتند و البته نیروهای خارجی و مصالح و منافع خارجی که مورد بحث ما نیست. از فردای اون روز، از 23 بهمن 57 اعدام ها در ایران آغاز شد. بسیار بودند که خواستار سرعت بخشیدن گسترش اعدام ها شده بودند در ایران، تا به امروز متوقف نشده در. اما به نظر شما، سوال نخستین من این هستش، به نظر شما چرا و اعدام هر کس از هر فرقه و گروه و دسته و هر اتهامی، بسیاری مخالف اعدام هستن از جمله من و در بسیاری از جهان اعدام ها ممنوع هست یا اعدام مجازات اعدام هست شده، اگر مجازات خونده بشه به هر حال، اما ابعاد گسترده یافت اعدام دختر نازنین ایرانی ریحانه جباری، چرا گسترده تر از تقریبا میشه گفت هر اعدام دیگری که بود در این سالها، چرا؟ من پیش از اینکه بخوام پاسخ بدم به سوال شما، از همینجا تسلیت عرض میکنم به خانواده محترم ریحانه جباری و کسانی که تلاش کردند، کوشش کردند تا ریحانه اعدام نشه، ولی متاسفانه به دلایل مختلف که اگر همه اونها رو جمع بکنیم میشه گفتش که شاید هر کدوم یه نقشی در اعدام ریحانه داشتن. ولی در رابطه با پاسخ به سوال شما باید بگم که پرونده ریحانه از چند جهت مورد توجه قرار گرفت. ببینید، از این دست پرونده ها در دادگستری ایران بسیار زیاد است. ریحانه یکی از اون هزاران نفری هست که بالاخره صداش توسط افراد مختلف، مادرش، خانوادهش، وکلاش و حتی خیلی از افراد دیگه، خیلی از هنرمندان رساتر شد. در پرونده ریحانه افراد بسیار زیادی نقش داشتن. درسته که خب گروه های مختلفی در خارج از کشور تبلیغات بسیار زیادی کردند که ریحانه اعدام نشه، برخی ها هم که گروه های سیاسی بودن و خب اون گروه های سیاسی وقتی که فعالیت میکنن، از یک طرف هم افرادی عنوان میکنن که اون نفع سیاسی هم وجود داشته، پرونده سیاسی شده. ولی اینطور نباید ما این پرونده رو مورد بررسی قرار بدیم. این پرونده جنبه های دیگری هم داشته
این پرونده عادی نبوده. در هیچ پرونده‌ای در دادگستری ایران به اندازه این پرونده افراد مختلف خودشون رو سهیم در نجات ریحانه نکردن. چرا؟ چرا؟ ببینید در ایران نویسندگان مترجمان اون کشور رو دزدیدن، به قتل رسوندن. علت چون ببینید حرف من، امیدوارم برای بینندگان دچار سوء تفاهم نشه، من دنبال این هستم، بینندگانی از من خواستن، برای من نوشتن، مطرح کردن که این ابعاد به این گس حساسیت جامعه قابل فهم و محترم هست، ولی چرا این حساسیت در برابر بقیه نشون داده نشد؟ چرا در همون روزهای قبل از اعدام ریحانه جباری وقتی که محسن امیر اصلانی رو اعدام میکنن معلوم نشد به چه اتهامی؟ چرا کوچکترین حساسیتی از جانب روشنفکران، وکلا، نویسندگان، بقیه دیده نمیشه که به نظرم خانه نازنین متهم به قتل بود ولی هم محسن امیر اصلانی؟ به نظرم من دنبال این هستم پیدا کنیم که ریشه این ابعاد واکنش چه هست از بابتی. به هر حال بفرمایید. ببینید اینطور که شما میفرمایید نیست، به این دلیل که خب در این در پرونده های دیگر، مثلا پرونده امیر اصلانی، شما ببینید که هیچ اطلاعاتی در مورد این پرونده وجود نداشت. بعد از اینکه حکم اجرا شد، خب سر و صداهای بسیار زیادی در اعتراض با حکم اجرا شده به میان اومد و در پرونده هایی که افرادی وجود داشته باشند که صدای متهمین رو به گوش دیگران برسونن، یا وکلای دادگستری یا خانواده ها، اون پرونده ها مورد حمایت قرار میگیره. ولی عمده پرونده هایی که ما در ایران داریم متاسفانه به دلیل ترسی که خانواده ها دارن به صورت پنهان احکام اعدام اجرا میشه و یا در برخی از موارد اندک خب نجات پیدا میکنن. ببینید در سال حداقل شاید بر طبق نظر و گزارشی که منتشر شده حداقل 850 نفر اعدام میشن. آیا صدایی ما از اینها میشنویم؟ نه، به این علت که خانواده‌های اونها سکوت میکنن و به این علت گاهی اوقات میترسن که اگر سکوت نکنن فرزندشون اعدام نکنن بهتر هست برای فرزندشون. به همین دلیل هستش که گاهی کسانی سکوت رو میشکنن و پرونده به نتایج خوبی میرسه، مثل روح الله توانا، و گاهی هم سکوت رو میشکنن ولی پرونده به نتایج بدی میرسه، مثل پرونده ریحانه جباری و بعضی از پرونده های دیگر مثل شهلا جاهد، که اینا پرونده های پر سر و صدایی هستن از این بابت که بالاخره رسانه ها نقش داشتن توش، خانواده ها نقش داشتن داخلش، و اینکه توجه ها به این سمت جلب میشه که یا اون فرد گناهکار هست یا اون فرد گناهکار نیست. اگر گناهکار هست باز هم گناهش به اون میزان نیست که مجازات اعدام براش در نظر بگیرن، مثل پرونده ریحانه، و یا یعنی اگر که گناهکار نیست چرا باید یک نفر اعدام بشه. این موارد رو در تمام پرونده ها ما داریم، ولی این ترس وجود داره از طرف خانواده ها که مطرح بکنن پرونده ها رو. یعنی میفرمایید اگر سکوت بکنن اینه که آنچه رو که دستگاه قضایی حکومت میخواد یا مساله حکومت ایجاب میکنه پیش میبرن، و چنانچه سکوت نکنن پرونده اونها جنبه گسترده تری پیدا میکنه و مورد توجه بیشتری قرار میگیره. خب اگر سکوت نکنن به نظر من خیلی بهتر هست، به دلیل اینکه مطمئن باشن که اگر یک حکمی صادر شود، دیوان عالی کشور تایید کند و رئیس قوه قضاییه هم اذن به اجرای حکم بده، مطمئن باشید که اگر که اولیای دم بخواد رضایت بده تو همون زمانهای اولیه رضایت میده، ولی اگر رضایت نده چه در سکوت چه در غیر سکوت حکم رو اجرا خواهد کرد، مثل صدها نفری که هر سال اعدام میشن. به نظر من بهتر هست که سکوت رو بشکنن. هر چقدر سکوت شکسته تر بشه مردم آگاه تر میشن، مردم متوجه میشن که بله عیب کجاست، و دستگاه قضایی حتی براش خوب هست
به دنبال این میره که بیشتر تحقیق بکنه، بررسی های بیشتری بکنه. برای قوه مقننه خوب هست، برای اینکه در مجلس اگر که سکوت باشه اونها نمیدونن که چه قانونی تصویب بکنن، برای اینکه آمار و ارقامی که برای شما میفهمید مطمئن هستید که مثلا این اقداماتی که میکنن یا نمیکنن از سر کمبود اطلاعاتشونه، چه مجلسیان چه دستگاه قضایی حکومت؟ نه، به خاطر اینکه فشار روشون کمه. اگر اونها فشار روشون زیاد باشه از داخل و از خارج از کشور، فشارهای اساسی، فشارهای خانواده ها، بعد فشارهای خیلی از نمایندگان مجلسی که خواهان اعدام افراد نیستند، یا فشارهای هنرمندان یا ورزشکاران و افراد اصلی و کلیدی، اگر این گونه اعتراض ها، حتی نیاز نیستش که اعتراض ها در خیابان ها باشه، همین نوشتن نامه به سران مختلف حکومت یا به قوای مختلف، اینا تاثیرگذار خواهد بود در آینده. حتما پی خواهیم گرفته. اما پیش از اون خانم علاسمندی عزیز، تفسیر و تعبیر شما رو میشنم درباره چرایی ابعاد گسترده واکنش در مورد برای جلوگیری از اعدام ریحانه و پیامدهای. ببینید، من صحبت های جناب مصطفی رو شنیدم و اون بخشی رو که در واقع در آخر مطالبی رو که عنوان کردن، نمیتونم این رو به نوعی بپذیرم که وقتی که ما اطلاع رسانی میکنیم، خانواده ها اطلاع رسانی میکنن، به نفع خود قوه قضاییه و یا قوه مقننه و قوه اجرایی است. اونها در واقع این نقص رو دارن، این مشکل رو توی قوانینشون دارن و من فکر میکنم تنها مشکلی که برمیگرده اونجا اتفاقا این رسانه ای کردن و اینکه بیایم و سکوت رو بشکنیم و صحبت کنیم، در واقع افشا میکنیم اون سیستم قضایی رو، اون سیستمی که دادستان و قاضی در اون چیز اصلی، مقام و جایگاهی که قرار دارن، واقعا تصمیم گیرنده نیستن و مستقل عمل نمی کنن. ولی یکی از موانعی که به اصطلاح یکی از صحبتهایی که میشه در رابطه با افشاگری، در رابطه با اینکه سکوت نکنن، این رو من کاملا باهاش موافقم. و چیزی که بعد از اعدام فرزندانم دائم من توصیه‌ای که داشتم به خانواده ها و به بستگان افرادی که در شرف اعدام هستن، همین بوده که سکوت نکنند و اطلاع رسانی بکنن. چون وقتی که اطلاع رسانی میشه، خب ناخودآگاه میبینید که اون سیستم قضایی که درست عمل نمیکنه، کسای دیگه که اطلاعات دارن و شناخت دارن و اشراف دارن به نوع قضاوت ها و به علم قضاوت و حتی وکلایی که خارج از کشور هستن، بلافاصله و میان و این پرونده رو بررسی میکنن و نقایص اون پرونده مشخص میشه. منتها اون چیزی که ما الان بهش رسیدیم، نهایت تلاشی که جمهوری اسلامی داره میکنه اینه که میخواد بگه که این اطلاع رسانی ها به نفع کسی که قرار اعدام بشه نیست و یکی از دلایلی که ریحان اعدام شد این بود که رسانه‌ای شد. اتفاقا من میخوام بگم که همونطوری که خود شعله پاکروان مادر ریحانه گفتن، بهترین کار رو رسانه ها انجام دادن. وقتی که رسانه ای شد، همه مردم اومدن و درگیر این جریان شدن که چه چیزیه، چه اتفاقی افتاده که یک نفر رو میخوان به نام قاتل اعدامش کنن بدون این که حتی ابهامات پروندهش برطرف بشه. کسی رو میان اعدام میکنن که خانواده ای که قراره چوبه دار رو برای اون مقتول، برای اون قاتل آماده کرده که میخواد از زیر پای اونا چپایه رو بکشه، اون خانواده میان و اصرار میکنن حتی با گریه که خانم ریحانه جباری شما اعتراف کن به اون چه که ما میخواهیم که شما اعدام نشی. شما ببینید
این خودش یک رسوایی بزرگه، هم در هدف خانم الاسفندی آیا افشا کردن خانواده مقتول، افشا کردن خانواده ارز کنم دستگاه قضایی یا جلوگیری از اعدام هست؟ آیا این یه سوال، یه سوال دیگه این که آیا نتیجه ای که میشه گرفت، یکی از نتایج این که چون این ابعادی که پیدا کرد برای بار دیگه اگر کسی در مزان تامی چون این قرار گرفت، کار چندان ساده نخواهد بود برای دستگاه قضایی میشه؟ دقیقا همینطوره. ببینید اینجا ما بحثی که ما داریم میکنیم این که میگیم که خانواده سربندی یا خود اون مرتضا سربندی توی این جریان آبروش به خطر افتاد، چنان که خانواده هم تلاش کردن که جلوی این کار رو بگیرن، نه، بحث اینه که سیستم قضایی ما مشکل داره، نقص داره. شما ببینید توی سیستم این جریان قصاص میان میگن که یا میسپرن دست خانواده زخم دیده و داغ دیده و میگن که این خانواده اگر ببخشه، این کسی که تا دقایقی پیش به عنوان یک مجرم، به عنوان یک قاتل به قول ما رو قلمداد شده بوده، این آزاده و میتونه برگرده و بره زندگی عادی بکنه بین اجتماع، و اگر هم بخشیده نشه باید سر دار بره. خب این سیستم اشکال داره به هر دلیلی. اگر کسی مجرم هست، حالا قتل انجام داده به هر دلیلی و به هر شکلی و تحت هر شرایطی، اون انسان باید بررسی بشه، اون انسان باید ریشه یابی بشه از نظر روانکاوی، روانشناسی، که چرا دست به این عمل زده. پس این نقص قانونه که اگر خانواده مقتول بخشید میره و دوباره بین جامعه زندگی عادی رو در پیش خواهد گرفت، و اگر نبخشید باید کشته بشه. یعنی هیچ حد وسطی، هیچ اصلاحی، هیچ چیزی که صحبت از صلح و درستی قضیه باشه، این بین جایی نداره، یا این یا اون. و این اصلا کل سیستم قضایی، کل این قانونه که مشکل داره. ما الان بیشتر از هر چیز به عنوان کسی که بنیانگذار نهاد مادران علیه اعدامه، به این بخش قضیه من توجه دارم که اعدام نباید صورت بگیره، ولو در مورد همین قانون قصاص. این قانون رو من میخوام زیر سوال ببرم. من میگم قانون مشکل داره، نه آن خانواده و نه این خانواده. خانواده سربندی کوچکترین تقصیر در این میون ندارن. واقعا ما فقط میبینیم درد اون طرف رو، ما میگیم ایشون بیاد ببخشه. خب بر چه اساس میگیم ببخشه؟ اصلا ما نباید این حق رو به این خانواده بدیم که بخوایم ازش بخوایم که ببخشه. من مهوش الاسفندی هیچ جا تمام دورانی که، تمام اون مدتی که داشتم برای نجات جان ریحانه تلاش میکردم، برای یک بار هم از خانواده سربندی نخواستم که ببخشن، برای اینکه این حق رو به اونها نمیدادم. اون قانون ناقص جمهوری اسلامی بود که این حق رو به اونها داد. من دائما تکرار میکردم که خانواده سربندی این حق رو پس بزنید، این حق میخواد شما رو به قاتل تبدیل بکنه، نه به اینکه بخواد شما رو به وجهه انسانی ببره. پس اینه که باید الان ما مورد سوال قرار بگیره، نه رسانه ای شدن و نه مدافعین. خب امیدوارم روزی بتونیم با کارشناسان دیگه درباره دستگاه قضایی جمهوری اسلامی و اشکالاتمون بحث و گفتگو داشته باشیم. همینطور آقای مصطفی هم با ما باشن. اما یک نکته رو برای برخی از بینندگان میگم که در بسیاری از کشورهای اروپایی و همینطور بسیاری از ایالتهای آمریکا این هستش که اعتراف در ماجرای قتل، اعتراف به قتل یا اعتراف خود متهم به جرم، این کافی نیست، باید واقعا ثابت بشه. علتهای مختلفی هم داره، علت یکی هم این که ممکنه کسی کسی رو کشته ولی یکی دیگه رو اجیر کرده که اعتراف کنه آقا من اون آدم رو کشتم. از این اتفاقات منظورم اینه تا کجا پیش میرن برای اینکه حقیقت روشن میشه. اما حقیقت آقای مصطفی عزیز، خانواده سربندی خواستار این بود که حقیقت رو بگیره ایهانه،
چه بود این حقیقتی که خانواده سربندی به دنبالش بود؟ پرسشی از من پرسیدن، بنده هم بی اطلاع، از شما میپرسیم. و در این میان از شخصی به اسم شیخی نام برده شد. شما اولین کسی بودید که از شخص ثالثی در این پرونده نام بردید، شخصی امنیتی. درست. وجود داشت؟ که بود و چه بود و حقیقت ناگفته آقای مصطفی عزیز؟ خب ببینید، من میخوام سریع برگردم به روزی که ریحانه با مرتضی و آقای شیخی آشنا شد. ریحانه در یک کافی شاپ نشسته بود، مثل خیلی از کسایی که میرن برای استراحت یا اینکه قهوه‌ای بخوام بخورن یا بستنی بخوام بخورن، و داشت با تلفنش صحبت میکرد. آقای شیخی و آقای مرتضی سربندی هم در اونجا بودن. زمانی که ریحانه میخواست بره بیرون، به دلیل اینکه این مکالمات رو شنیده، این دو نفر شنیده بودن، تلفن ریحانه رو میگیره و ریحانه هم خارج میشه. خب تا اینجا یه کار دیگه مسئله نبود، ولی چطور شد که ریحانه با مرتضی و آقای شیخی آشنا شدن، بیشتر ارتباط گرفتن؟ زمانی که ریحانه داشت در پیاده رو قدم میزد، ماشین کمری مشکی رنگ که یه ماشین خیلی با کلاسی هم در اون زمان بوده و الان هم هست، جلوی پای ریحانه میسته. ریحانه توجه نمیکنه و چند بار همینطور مثل همین کارهایی که در حال حاضر ما در ایران میبینیم که هزاران نفر از زنان با همین شکل مواجه میشن. ولی خب در یک جا این دو از ریحانه میخوان که خب ما میتونیم کمک کنیم برسونیمت، و اینکه حالا ما مسئله کاری هم داریم با هم. و ریحانه هم به این توجه میکنه که خب اینها آدمای با شخصیتی هستن و فکر نمیکنه که مشکلی بخواد براش پیش بیاد، و سوار ماشین میشه. ببینید، اولا که این دو نباید ریحانه رو سوار میکرد. الان خانواده آقای سربندی هم اینجا صحبت‌های من رو میشنوند، ولی انصافاً و وجداناً آیا میبایست چنین کار رو آقای سربندی انجام میداد و یک دختر رو از پیاده رو برمیداشت؟ بعد قضاوت میکرد. و چندین بار اینها با همدیگه جلسه میذارند و با هم صحبت میکنند در رابطه با مسائل کاری. اینکه عنوان میشه که ریحانه اسمسی داده و گفته من امشب تو رو میکشم، اصلا هیچ ارتباطی به ببینید، سوال اینه آقای مصطفی، از زمانی که اولین آشنایی هست تا زمان قتل سربندی چه مدتی طول میکشه؟ حدود چند هفته. بله. و ببینید، این اسمسی که مطرح میکنن که میکشن و در تلویزیون ایران هم مطرح شد، اصلا هیچ ربطی به پرونده نداشته. ما خیلی از مواقع، حتی من بعضی وقتا با دیگران شوخی میکنم، میگم اگه دستم بهت برسه میکشمه. خب به همین شکل بوده، یه مسئله شوخی بوده. و میرسه به این زمانی که قرار بوده که کار دکوراسیون ساختمون انجام بشه. من صحبت‌های ریحانه رو در اولین دادگاهش میخونم. اولین دادگاهی که برگزار شد، آقای کوهکمری رئیس دادگاه بودن، و در آقای کوهکمری آدم منصفتری از آقای تردست بودن. ایشون در دفاعیات خودش عنوان میکنه، توجه بکنید، شیخی روز حادثه با من تماس گرفت و برای دیدن دفتر کار جدید و طراحی آن قرار گذاشت. قرارشون برای طراحی بوده. حدود ساعت 5 بود که مرتضی به محل کارم آمد. اینها اسمس هم داده بودن، گفته بودن که ما داریم میاییم محل کارتون. بعد ریحانه هم اسمس داده بود که بله تشریف بیارید، من در خدمتون هستم، خیلی رسمی، تا به دفتر او برمیم. او گفت قرار است یکی از سرمایه گذاران هم بیاید. ابتدا جلوی یک داروخانه توقف کرد و وسایل خرید. بعد از آن به خانه رفتیم که میگفت قرار است دفتر کارش باشد. خانه کاملا خاک گرفته بود و معلوم بود کسی به آنجا رفت آمد ندارد. توجه داشته باشید، یک دختر 19 ساله‌ای که اندام خوبی داره و خوش صحبت هست و زیباست رو به این شکل برداشتن، بردن در یک خانه خالی که آقای مصطفی میبخشید، وقت کم هست و امیدواریم در برنامه‌های دیگه ادامه بدیم. پرسش من دقیقا این هستش که ببینید،
این دو نفر به هر حال سوار میکنن ریحانه رو و بعد مرتبط هستن و بعد دعوت میکنن به اون خانه ای که برخی گفتن خانه عمه عمه آقای سربندی بوده که قتل انجام میشه. حرف من این هست یا پرسش من این هستش که پرونده ریحانه از یه جایی به قول معروف سیاسی شد یا این قضیه درش وارد شد که وزارت اطلاعات میخواسته یه تصویر حساب خصوصی بکنه ریحانه رو بهانه قرار داده، درسته؟ ببینید من نمیتونم 100% بگم که یک تصویر این مطرح شد، این به خاطر اینکه مطرح و پرسش این هستش وزارت اطلاعاتی که شب تا صبح آدم کشته، علنی برده، دزدیده، کشته، انداخته برای کشتن یک مأمور سابقش، پرسشه واقعا، میخوایم حقیقت رو بدونیم. چه نیازی داره به یک همچین توطئه و یک همچین ظاهرسازی هایی؟ چون به هیچ کسی در آن نیست توضیح بده وزارت اطلاعات جمهوری اسلامی نداده تو این 30 چند سال. اگر ما بخوایم تمام پرونده رو مورد بررسی قرار بدیم، نتیجه‌ای که در این پرونده حاصل خواهد شد به هزاران دلیل میتواند همان باشد که شما فرمودید. یک مثال که در همین دادگاهی که در روز 25 آذر 87 برگزار شد و آقای کوهکمری رئیس دادگاه بود، و عرض کردم آقای کوهکمری یکی از قضات نسبتاً خوب دادگستری بودند، ایشون ایرادایی در این پرونده گرفتن و اعلام شده بود که نسبت به آقای شیخی قرار منع تعقیب صادر شده بود. ایشون اعلام کردن که نه، شخص سومی هم وجود داره و قرار منع تعقیب اشتباه است و رفتش به بازپرسی و تحقیقات دیگری هم قرار شد انجام بشه. ولی نه تنها تحقیقات هیچ انجام نشد، قاضی هم برکنار شد و آقای تردست آمد جای ایشون نشست. اگر بخوایم تمام اینها رو در کنار هم بگیریم قرار بدیم، من یقین دارم که دست هایی که مأمورین امنیت در اینجا داشتن برای قتل ریحانه بی تأثیر نبوده و میتونم بگم که ریحانه خودش به نوعی قربانی بوده و دلایل بسیار زیادی وجود داشته که استعاراتی که ریحانه عنوان کردن چه از ابتدای پرونده تا انتهای پرونده تماما درست هست و اینجا یک نکات ابهام‌آمیزی وجود داشته که متاسفانه دستگاه قضایی به اونها توجه نکرد، بازپرس توجه نکرد و در نهایت هم اون قدرت مأمورین اطلاعات یا قدرت خانواده مقتول بود که ریحانه رو به پای چوبه دار کشون. و دو تا مسئله است آقای مصطفی. ببین دو نکته است این پرونده و صحبتایی که پیرامون شد، دو مسئله رو پیش میاره. یکی این که وزارت اطلاعات ولایت فقیه آمده برای تصفیه حساب با یکی از مأموران خودش، چون این سناریوی ریخته و به دست ریحانه و شیخی و یا شیخی کشته انداخته گردن ریحانه. یه بحث اینه که مطرح شده، این یه بخش موضوع. بخش دوم موضوع این هستش که کاملا از هم جداست به نحوی، این هستش که یک نفر کشته میشه به اسم سربندی، این آدم مأمور سابق یا لایق یا فعلی یا هرچه وزارت اطلاعاته. حالا وزارت اطلاعات میخواد انتقام بگیره یا دوستان این بابا یا آقای سربندی یا دوستان شیخی، این بابا شیخی هرکس، میخوان انتقام بگیرن. اینا اومدن از نفوذشون استفاده کردن برای اعدام ریحانه. اینا دو تا بحث مختلفه. ببینید آقای بله بفرمایید. برای من و بسیاری در قسمت اولیه این سوال مطرحه که وزارت اطلاعات برای تصفیه آدم‌های خودش هم نیاز به هیچ نوع سناریویی نداره. به این 30 چند ساله کشته، سر به نیست کرده، آدم‌های محبوب ملت رو سر به نیست کرده بدون اینکه توضیحی هم بده، باکی داشته باشه. حالا چه برسه به اینکه یک مأمور سابقش رو بخواد سرش رو بکنه زیر آب، بیاد صحنه سازی کنه، دختر جوانی رو درگیر کنه، میزنه، میکشه، توضیحی هم نمی بفرم. ببینید من به عنوان یک وکیل میتونم در این پرونده مسائل حقوقی رو مطرح بکنم و اگر که در ایران بودم و روی این پرونده
کار میکردم مسائل خیلی زیادی رو میتونستم روشن بکنم، ولی متاسفانه حالا به دلایل مختلف که باز هم عمده ترین دلیلش فشارهای این دستگاه‌های امنیتی بوده و میتونه این پرونده هم از جمله اون فشارها بوده باشه، به دلیل اینکه من در این پرونده زحمات زیادی رو کشیدم زمانی که ایران بودم و تمام این موارد رو اونجا عنوان کردم. این سناریوهایی که شما فرمودید، این مواردی که مطرح شد رو هم در پرونده عنوان کردم، به یه لایحه چندین لایحه هم نوشتم و درخواست‌های مکررم کردم که ما میتونیم آقای شیخی رو بازداشت بکنیم. ولی ببینید، بالاخره ریحانه در یک شرایط خیلی خطرناکی قرار گرفته بود، در شرایطی که خودش هم نمیخواست در اون شرایط قرار بگیره. وقتی که ضربه چاقو زده میشه، در همون زمان آقای شیخی سر میرسه و آقای شیخی هم وقتی که این ماجرا رو میبینه، ترس و واهمه بهش ایجاد میشه و به نظر من عامل اصلی و قاتل اصلی این پرونده آقای شیخی بوده و عنوانم کرده. نه، این بحث نظری نیست، این بحثی است مستند. در یک قتل نمیشه نظر داد ایشون قاتله یا اون یکی قاتله. من اون چیزی که نظر دارم، مدرک میخواد، باید دید، باید آیا خود ریحانه گفته این رو؟ گفته از جزئیات پرونده که شما گفته چی؟ گفته که شیخی قاتل بوده؟ از نظر قضا، از نظر کیفری، زمانی که یک نفر ضربه چاقویی رو وارد میکنه به قسمتی از بدن یک نفر که حساس نیست، وقتی محل رو ترک میکنه و شخص دیگری حاضر میشه و اجازه نمیده اون شخص مداوا بکنه خودش رو، باهاش درگیر میشه، مسبب کسی هستش که اجازه مسبب کسی هستش که آخرین نفر باعث شده، باعث مرگ یک نفر شده. در این پرونده مسبب اصلی شیخی بوده و میشد شیخی هم پیدا کرد و پیدا کردن شیخی هم کار راحتی بود، ولی شیخی یا شیخی یا از یکی از فرزندان مسئولین نظام بوده به گمان من که نتونستن پیداش بکنن، از مسئولین رد بالای نظام بوده یا از کسانی بوده که قدرت خیلی بالایی داشته که نتونسته، و الا امکان نداشتش که شیخی رو نتونن پیدا بکنن. بله مسلمه. اگه بخوام بگم خانم، برمیگردم، پرسش های من زیاده آقای مصطفی عزیز، بفرمایید خانم. من جناب شارلنگی، قبل از اینکه بخوایم بپردازیم به قسمت دیگری، من فقط یه سوال مشخص از جناب مصطفی دارم، که ایشون به هر حال توی روند این پرونده تا حدودی به قول خودشون از نزدیک بودن، یک سوال دارم. آیا ایشون این شخصی به نام شیخی رو هیچ وقت تونستن توی اون جریان ببینند، یا اینکه واقعا یک جورایی یک چیزی ثابت بشه که ایشون اصلا وجود داشته یا نه؟ یک سوال کوچیک همین رو می‌خواستم بدونم. بله وجود داشته. ببینید، زمانی که این ضربه وارد میشه و شیخی وارد میشه و ریحانه خارج میشه، همسایه ها اظهار میکنن که ما صدای درگیری رو شنیدیم، در پرونده هم هست، و صدای درگیری رو شنیدیم و از طبقه پنجم آقای سروندی فریاد میزد دوز دوز دوز، که همسایه ها هم میشنون. زمانی که ریحانه بازداشت میشه، هیچ نوع آثار درگیری در بدنش وجود نداشت. روسری ریحانه آغشته به خون بوده ولی مانتوش نبوده و هیچ جای ضرب و مسائل دیگری وجود نداشته. نشون میده که درگیری بین کس دیگری رخ داده و اون فضایی که در سالن پذیرایی وجود داشته و لکه های خون و ضرباتی که اونجا وجود داشته، نشون میده که شخص دیگری وجود داشته در اونجا. اینکه پاسپورت عنوان کرده که نه شخص دیگری نبوده، اگرم بوده تأثیری نداشته، به نظر من اشتباه است. شخص آقای مصطفی، بله، این آقای شیخی رو، آقای مصطفی از آقای شیخی رو ریحانه مطرح کرده که بوده، یا تحقیقات خود شما نشون میداد یا پیش هم؟ هم ریحانه مطرح کردن، هم من مطرح کردم. مسائلی که در این پرونده از اون ابتدا مطرح شد تا این اواخر یا همین موارد که الان من مطرح میکنم، همه اینها مطالبی هستش که در همون ابتدای پرونده عنوان شده. یعنی هیچ چیزی بنده از خودم
برای اینکه خانم جباری رو ازش بهش بگم که نه این کار رو انجام بده، بهتره انجام ندم، و تمام موارد مثبتی که در این پرونده به نفع ما بوده رو من بازگو کردم. من به عنوان وکیل پرونده، وکیل متهم، وظیفه دارم که از موکلم دفاع بکنم، و دفاع از موکل با دلایل و مدارکی هستش که به نفع موکله. من میتونم دلایل و مدارکی به نفع موکلم هست رو ابراز بکنم. اینها رو هم انجام دادم، مطرح کردم در رسانه ها، رو هم مطرح کردم، خود ریحانه هم مطرح کرد. ولی گوش شنوایی برای نجات ریحانه و برای اینکه بیگناهی ریحانه اثبات بشه متاسفانه وجود نداشته، به دلیل نفوذهایی که در این پرونده شد، به دلیل سیستم قضایی کثیف و فاسدی که ما در جمهوری اسلامی داریم، به دلیل نفوذهایی که در این خانم ریحانه جباری 56 روز در انفرادی در آگاهی تهران بوده. 56 روز از ایشون محاکمه میشه. در 56 روز چندین بار مامورین وزارت اطلاعات اومدن بازجویی کردن. اوراقی که بازجویی شده توسط مامورین وزارت اطلاعات کجاست؟ هیچ کدومش در پرونده نیست. سی دی که در اون اوایل پرونده گفتگوهایی بوده که از تلفن مرحوم گرفته شده بوده کجاست؟ چرا میباید اون سی دی که دلیل پرونده است، که دلایل مهم پرونده است، معلوم بشه؟ اینها ابهاماتی بود که در این پرونده بود داشت. خانم الاسفندی بفرمایید، پرسش من دارم از آقای مصطفی. صحبتی شما دارم به این سیستم قضایی مدعی هستش که تمام تلاش خودشو به کار برده، مدعی است. حتی این بابا یکی از این لاریجانی ها، محمد جواد لاریجانی، مسئول حقوق بشر، اون یکی برادره که علی صادق لاریجانی، ایشون گفته که بله این بهترین سیستم قضایی است. ما میگه 7 سال فرصت دادیم، رفتیم جلسات گذاشتیم، طلب بخشندگی و از این صحبت ها. آقای مصطفی معتقدن سیستم فاسدی است و بسیاری دیگه معتقد هستن که این سیستم قضایی سیستم و نظام فاسدی است. دقیقا، قطعا من هم همین نظر رو دارم در رابطه با سیستم قضایی جمهوری اسلامی. ولی اینکه میگن که ما نهایت تلاشمون رو کردیم، اصلا چنین اتفاقی نیفتاده. یکی از همین مواردی که ما میتونیم بهش اشاره کنیم همین وجود شیخیه. جناب آقای چارلنگی، اگر یادتون باشه در همین برنامه ما با مادر ریحانه صحبت کردیم و مادر ریحانه گفتن که ریحانه توی بدو دستگیری آقای شیخی رو چهره نمایی کردن، یعنی چهره نگاری کردن، و ما هیچ وقت هیچ جا هیچ چهره از آقای شیخی ندیدیم. در صورتی که جمهوری اسلامی میتونست، اگر یعنی اگر واقعا اونقدر ناتوان بود که نتونست بر اساس چهره نگاری اون شیخی رو پیدا کنه، میتونست این رو چاپ کنه و در معرض دید عموم قرار بده که عموم اگر جایی اون رو دیدن اون رو بیارن و تحویل بدن. و متاسفانه این تلاش رو جمهوری اسلامی قرار نداد و انجام نداد. یکی از دلایلش میتونه این باشه که اون شخص شیخی اونقدر بزرگ، اونقدر مهم و اونقدر محترم بوده برای سیستم قضایی و حکومتی جمهوری اسلامی که جمهوری اسلامی حاضر شده این رسوایی رو در جوامع بین المللی و در کل دنیا به جان بخره و ریحانه رو بکشه. شما ببینید تو کل دنیا همه فهمیدن که چه اتفاقی افتاده. حتی به لایه‌های زیرین جامعه این رفت و نفوذ کرد. اون ابعاد گسترده‌ای شما ازش صحبت کردید، رفت نفوذ کرد و به خارج از مرزها و کشورها کشیده شد، تا جایی که ما میبینیم توی یک کشور دیگری میگن میخواهیم خیابانی رو به نام ریحانه بکنیم و ما مجسمه از ریحانه بسازیم. ریحانه کیه؟ ریحانه کسیه که جمهوری اسلامی نهایت سعی و تلاشش این بود که با عنوان یک زن در درجه اول چهره اون رو خدشه‌دار بکنه، چون زن در نظام جمهوری اسلامی همیشه موجودیه که باید انگشت اشاره به سمتش بره. و ریحانه کسیه که جمهوری اسلامی نه تنها سعی نکرد در جهت نجات جانش، بلکه خودش هم دو دستی این کار رو انجام داد و هل داد که زودتر جریان ریحانه کشته بشه و اون شخص شیخی که اونقدر مورد توجهشون بود فاش نشه.
آقای مصطفی عزیز، آقای شیخی، کسی که چهره مرموز این پرونده، ببینید هست، اما یک حقیقتی که این خانواده سربندی خواستار طرحش بودن. به نظر من خانواده آقای سربندی بیشتر به دنبال این بودن که اون مسائل مربوط به خب مسئله دفاع مشروع اینجور چیزا مطرح نشه و اون مسائل مطرح شدنشون شاید بخوان اینها را اذیت بدن. شاید اگه که این مسائل پیش نمی اومد به یه نوع دیگری برخورد میشه، ولی حقیقت آن چیزی بودش که تا الان مطرح شد و در پرونده هم هست، اما حقیقت نباید از طرف ریحانه مورد آشکار میشد. میبایست تحقیقات صورت میگرفت و اگر که خانواده مقتول میخواستن حقیقت رو پیدا بکنن نباید متوسل میشدن به ریحانه، به خاطر اینکه ریحانه یک زندانی بود که هیچ کاری از دستش بر نمیومد. فقط تنها کاری که بر میومد عنوان میکنه که چهره این شخص این بوده و وکلا هم میتونستن عنوان بکنن که آره شما میتوانید از این طریق به حقیقت دست پیدا بکنید. این دستگاه قضایی بود که تلاشی نکرد برای اینکه حقیقت آشکار بشه و الا ریحانه دختر 19 ساله که 7 سال هم در زندان بود چطور میتونست بره دنبال حقیقت؟ مگر اون امکانشو داشتش؟ مگر اون میتوانست دستور بده مثلا پرینت تلفن مقتول گرفته بشه یا پیام های ایشون گرفته بشه؟ یا اینکه مگر میتونست دستور بده که به وزارت اطلاعات مثلا اون صورت جلسات بیاره و در پرونده بذاره؟ ریحانه یک متهم بود به قتل و هیچ قدرتی هم نداشت، تنها میتونست حقیقت رو عنوان بکنه، حقیقت رو گفت، ولی حقیقت برای مقتول و خانواده، برای خانواده مقتول تلخ بود و این تلخی حقیقت بود که اونها رو به این خانواده مقتول تا اونجایی که من اطلاع دارم و در رسانه مطرح کردن، پسر سربندی حرفش این بود که مسئله تجاوز رو مطرح نکن. دقیقا خب میتونستن این مسئله رو، ولی این مسئله واقعا وجود داشت. ما نمیتونیم بگیم یه چیزی که وجود نداشت بگیم نه وجود نداشت، یعنی حقیقت نبود، واقعا وجود داشت. چطور مجموعه آشنایی ریحانه و سربندی چقدر بود؟ گفتید چند هفته نیست؟ چند هفته من گفتم، بله، یعنی خیلی زیاد هم نبود، ولی بالاخره چند بار هم داشتن، ولی حقیقت این بود. حقیقت این بود که تا آخر هم ریحانه پای حقیقتی که وجود داشت ایستاد، ولی واقعا مستحق اعدام نبود، یعنی کوتاهی از طرف دستگاه قضایی بود بیشتر، و این کوتاهی هم وجود داشت که خانواده مقتول وضاحت ندادن. ببینید الان خب خیلی ها الان یک صفحه باز شده برای اینکه تولد ریحانه رو به صورت مجازی جشن بگیرن و روز 5 نوامبر روز تولد ریحانه هست. ببینید هزاران نفر آمدن عضو اون صفحه شدن، هزاران نفر. خب ببینید چطور میشه که نه توجه نکرد به این مسائل؟ اون وقت اگر مقتول اگر رضایت میدادن مطمئن باشید که همچین صفحه‌ای رو برای روی شادی روی مقتول درست میکردن. چقدر فحش و ناسزا برای مقتول گفتن. من مخالف این فحش و ناسزا گویی هستم و بودم، ولی خب بیایید یه مقداری عادلانه برخورد بکنیم. چطور میشه که هزاران نفر الان میان میخوان تبریک بگن تولد ریحانه رو؟ ریحانه ایستادگی کرد نسبت حقیقت. من نمیدونم که اون روزی که این اعدام رخ داد چه اتفاقی صورت گرفت. میخوام یک جمله در رابطه با روز اعدام بگم. ببینید روز جمعه روز تعطیل هست در ایران. ببینید چقدر برنامه ریزی شده این اعدام انجام شد. روز جمعه آمدند و خانواده ریحانه رو خواستن که با ریحانه ملاقات بشه، ملاقات بکنن، و فردای روز اینها نمیدونه، به ریحانه نگفتن که کجا قرار است اعدام بشه ریحانه. و ببینید بله آقای مصطفی، وقتمون کم، متاسفانه. چه دلیلی وجود داره؟ یعنی چه شما زمینه رو در چی میبینید که قتل یا اعدام هایی مثل اعدام ریحانه چه پیش و چه پس از اون بلا فاصله سیاسی میشه در حکومت ایران؟ چرا به این سرعت مسائلی که همه جا ممکنه اتفاق بیفته، دختری با
پسری یا مردی، حتی مردی که صاحب زن و بچه است، ارتباطی داره، بعد قتلی انجام میشه. اما جنبه سیاسی پیدا کردن بلافاصله شو در ایران چه میبینید شما، به خصوص در مورد این قتل؟ اصلا مسائل سیاسی و مسائل این که بگن بله تبلیغات سیاسی شو اینا رو بذارید کنار، به خاطر اینکه بالاخره مدافعین حقوق بشر حالا چه نفع سیاسی داشته باشند چه نفع سیاسی نداشته باشند با اعدام مخالفند و میخوان اعدام از بین بره. این یه حقه، اصلا حق زندگی. ببینید نمیشه کنار گذاشت آقای مصطفی به هیچ وجه، برای اینکه این واکنش در برابر بقیه اعدام ها به این گستردگی نبوده. ببینید آقای حرف من این هستش، یعنی در این پرونده پای وزارت اطلاعات هم به میون اومده. باز میگم وقت ما کوتاه است، بفرمایید. 100% همینه، شما توجه بکنید، من یقین دارم 100% یقین دارم اجرای احکام این حکم رو اجرا نکرده، دستگاه امنیتی این حکم رو اجرا کردن، یعنی 100% یقین دارم. اجرای احکام هیچ وقت جمعه رو وقت نمیذاره بخواد، جمعه روز تعطیل است، ولی دستگاه های امنیتی، سربازان گمرانی و امام زمان برای ماموریت گرفتن روشون جمعه ها هم کار میکنن و بدون اینکه اصلا پروسه اجرای احکام قصاص صورت بگیره این پر. من یقین دارم که باز هم نتیجه کار هم توسط ماموریت اطلاعات صورت گرفته، توسط ماموریت امنیتی صورت گرفته. یعنی این پرونده اصلا مسائل اینکه بگیم نه مصطفایی تاثیر داشته یا اینکه مثلا بگیم حزب کمونیست کارگری تاثیر داشته یا مثلا هنرمندا تاثیر داشتن یا اینکه پرونده رسانه‌ها تاثیر داشتن، نه، این پرونده رو در اصل خواستن که به این نوع صدای ریحانه رو خفه بکنن، صدای ریحانه رو خاموش بکنن و در نهایت هم نتونستن این کار رو انجام میده. و مطمئنم که اگر که ریحانه نجات پیدا میکردن واقعا بیشتر به نفعشون بود، ولی متاسفانه کسانی که تصمیم میگیرن نفع کشور رو در نظر نمیگیرن، نفع مردمان کشور رو در نظر نمیگیرن، فقط نفع خودشون رو در نظر میگیرن. خانم الاسفندی کمتر از یک دقیقه وقت داریم، کلام آخر رو از شما میشتم، هرچند گفتنی ها بسیار هست در مورد این پرونده و پرونده های دیگه، آنچه که بر سر ایران در پی انقلاب اومده تا به بفرم. دقیقاً در رابطه با صحبتی که جناب مصطفی کردن و گفتن که حکم اعدام ریحانه از طرف اجرای احکام نبوده و از طرف وزارت اطلاعات بوده، اتفاقا من فکر میکنم باب صحبت دیگری رو باز میکنه اینجا و الانم تو این زمان نمیگنجه که راجع بهش صحبت کنیم، چرا که ما میدونیم اون مسئولینی که در صدر حکومت جمهوری اسلامی قرار دارن به خاطر درگیری های شخصی که با هم دیگر دارن، این جناها به خاطر انتقام گیری های شخصی و به خاطری که گاهی اوقات همدیگر رو بالا و پایین ببرن، دست به چنین جنایت های خصوصا از این قبیل میزنن. این رو به هیچ عنوان من منکرش نیستم و اتفاقا دوست دارم راجع بهش بیشتر صحبت بشه، حتما. ولی اون چه که مسلمه از نظر من در درون جمهوری اسلامی، در قوانین جمهوری اسلامی، خود اعدام یک امر سیاسیه، فرقی نمیکنه. ما الان میگیم که ریحانه چون اومدن پشت پرونده سیاسی شد یا مثلا چون شلوغ شد و رسانه‌ای شد، پس امیر اصلانی چی؟ چرا بسیاره بتونه این که رسانه ای بشه؟ امیر اصلانی رو کشتن و بعد از اینکه کشتن تازه میان میشینن و پرونده رو بررسی میکنن و میپردازن به اینکه امیر اصلانی سوای اینکه حکم محاربه داشته آیا اون متجاوز هم بوده یا نه. و اینها به ضعف سیستم قوه قضایی جمهوری اسلامی و عدم استقلال اون قوای سگانه است. سپاسگزار هستیم خانم مهوش الاسفندی عزیز، با سپاس از شما. آقای مصطفی گرامی، و امیدواریم این بحث رو ما بتونیم در برنامه های آینده حتما ادامه بدیم. ممنونم از بله، قوا باید از هم جدا باشه، اما در جمهوری اسلامی دست کم دو قوه در دست دو تا از برادران انواع و اقسام لاریجانی هست. پی خواهیم گرفت این موضوع رو در برنامه های آینده و موضوع های دیگر. نفوذ دستگاه امنیتی جمهوری اسلامی حتی در دادگاه های جنه، این نفوذ تا کجاست و با چه هدفان؟
گفتگو خواهیم کرد با کارشناسان دیگر و همچنین آقای مصطفی عزیز همراه با خانم مهوش الاسفندی. به پایان این برنامه تفسیر خبر میرسیم. با آرزوی روز و روزگاری خوش برای شما عزیزان با برآمدن آفتاب. از فراز البرز، سند و سبلان، آسماری، کوهساران، زگرس، تفتان، دلهو و تابشان بر فلات ایران زمین، دلهایتان شاد، روزگارتان خجسته باد.